این شما اینم سهند اتومات، جدیدترین محصول سایپا و فول آپشن ترین محصول سایپا. بریم سراغ ایراداتی که داره. طبق معمول ماشین جدید اومده دیگه. اولین ایراد، چیزی که اصلا به چشت میخوره زمانی که دنده رو داری جابجا میکنی، قاب دور دنده نگاه کنید. این ماشین تو بازار الان 800 تومان پولشه، 700 خورده 800 بنو پولشه. این قاب دور دندش. دومی گزینه، این فاصله اینجا رو نگاه کنید، یه انگوش میره توش. سومین گزینه، ماشین 0 کیلومتره، 205 کیلومتر راه رفته. خب استفاده نشده، بنده خدا گرفته اومده پیش ما آپشن ببنده. تأخیر پدال گازش رو نگاه کنید. من 5 بار دارم میزنم، این اصلا پدال گاز رو نگاه کنید تکون نمیخوره. من پام رو پدال گاز داره بازی میکنه، این اصلا تکون نمیخوره. میخوایم تخته کنیم، به شدت تأخیر پدال گاز داره، به شدت، یعنی یه خورده نه اون، قشنگ 2 ثانیه تأخیر پدال گاز داره، تو حرکت دق میده آدم. از اینا بگذاریم، باز خورده ایرادات جزئی دیگه داره که تو سهند و اطلس قدیم گفتیم. بقیه چیزاش خوبه، سنسور نقطه کور بهش اضافه شده، این دکمهش، شیشه بالا برا عوض شده و یه سری امکانات دیگه. اما این ایرادات باید گرفته بشه.